This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 87. بشنوید و تکرار کنید. خانه او بزرگ است و خانه من هم بزرگ است، اما خانه من به بزرگی خانه او نیست. قد پسر شما به بلندی قد من است. پول احمد به اندازه پول نادر بود. آدمی به خوبی پدر محسن ندیده بودم، خدا رحمتش کند. زنی به مهربانی او هرگز سراغ ندارم، خدا حفظش کند. چکی به مبلغ 3000 تومان برایش کشیدم. ببخشید آقا، شما کجایی هستین؟ اهل تهران یا اهل شیراز؟ برای چه صندلی فلزی برای اتاق کارتان نمی خرید؟ برای اینکه نه تنها صندلی فلزی به قشنگی صندلی چوبی نیست، بلکه گرانتر هم هست. اتاق پذیرایی ما به اندازه کافی روشنی ندارد. او به این خانه احتیاج ندارد. او خانه به این بزرگی را نمی خواهد. زمینی به طول 500 متر و به عرض 60 متر. باید کمی استراحت کنم، چون دیگر نمی توانم چیزی بنویسم. مرد دیگری که او را نمی شناختم وارد شد. آیا چیز دیگری میل دارید؟ لطفاً یک چایی دیگر برایم بیاورید. آنها یکدیگر را نمی توانند تحمل کنند.